استیون جرارد قهرمان کامل نبود، او قهرمان انتخاب سخت بود. بازیکنی که میتونست لیورپول رو تک کنه، بره رئال مادرید، بره چلسی مورینیو، بره جایی که جام‌ها تضمین شدن، اما نرفت و موندن براش گرون تموم شد. جرارد برای لیورپول 504 بازی در لیگ، آمار فوق‌العاده 120 گل از یک هافبک، قهرمان لیگ قهرمانان 2005، شبی که با گلش فینال رو زنده کرد که همه براش مراسم ختم گرفته بودن. استیون بازی رو برگردون، اما فوتبال همیشه عادل نیست. اون همه چیز رو برد جز همون جامی که شهرش نفسشو باهاش حبس کرده بود. لیگ برتر 2014 یه لغزش، یه ثانیه و رویای 30 ساله‌ای لیورپول فرو ریخت. اما همون جام بود که جرارد اسطوره شد، نه با جام‌ها بلکه با دردی که موند و با وفاداری که هیچ وقت نفروخت. جرارد بهترین تاریخ نبود، اما شاید انسانی ترین اسطوره فوتبال بود و فوتبال به چنین آدمای هنوز بدهکاره. اگه فکر میکنی بعضی اسطوره‌ها با درد ساخته میشن، ساب کن.